پرسیدن سهراب نام سرداران ایران از هجیر. که خورشید برداشت زرین سپر، زبانه برآورد از چرخ سر. بپوشید سهراب خفتان جنگ، نشست از بر چرمه مشک رنگ. برندی برافکند اندر برش، یکی مغفر خسروی بر سرش. کمندی به فتراک برشست خم، خم اندر خم و رو کرده دژم. بیامد یکی تند بالا گزید، به جایی که ایران سپه را بدید. بفرمود تا رفت پیشش هجیر، بدو گفت با من تو کژی مگیر. به هر کار پیشه کن راستی، چو خواهی که نگزایدت کاستی. سخن هرچه پرسم همه راست گوی، به کژی مکن رای و چاره مجوی. چو خواهی که یابی رهایی ز من، سرافراز باشی به هر انجمن. از ایران هر آنچت بپرسم بگوی، متاب از ره راستی هیچ روی. سپارم به تو گنج آراسته، بیابی بسی خلعت و خواسته. ور ایدون که کژی بود رای تو، همان بند و زندان بود جای تو. چنین داد پاسخ هجیرش که شاه، ز من هرچه پرسد ز ایران سپاه. بگویم همه هرچه دانم بدوی، به کژی چرا بایدم گفتگوی. نبینی جز از راستی پیشه ام، به کژی نیاید خود اندیشه ام. به گیتی به از راستی پیشه نیست، ز کژی بدتر هیچ اندیشه نیست. بدو گفت کز تو بپرسم همه، ز گردن کشان و ز شاه و رمه. همه نامداران آن مرز را، چو گیو و چو طوس و چو گودرز را. ز بهرام و از رستم نامدار، ز هر کت بپرسم به من برشمار. سراپرده از دیبه رنگ رنگ، بدو اندرون خیمه های پلنگ. به پیش اندرون بسته 100 ژنده پیل، بران تخت پیروزه برسان نیل. یکی برز خورشید پیکر درفش، سرش ماه زرین غلافش بنفش. به قلب سپاه اندرون جای کیست، ز گردان ایران ورا نام چیست. بدو گفت که آن شاه ایران بود، که بر درگهش پیل و شیران بود. وزان پس بدو گفت بر میمنه، سواران بسیار و پیل و بنه. سراپرده ای برکشیده سیاه، رده گردش اندر ستاده سپاه. به گرد اندرش خیمه ز اندازه پیش، پس و پشت پیلان و بالا ز پیش. زده پیش او پیل پیکر درفش، به نزدش سواران زرینه کفش. چنین گفت که آن طوس نوذر بود، درفشش کجا پیل پیکر بود. بپرسید
که آن سرخ پرده سرای سواران بسی گردش اندر به پای. یکی شیر پیکر درفش به زر، درفشان یکی در میانش گهر. پس و پشتش اندر سپاهی گران، همه نیزه داران و جوشنوران. که باشد مرا نام او بازگوی، به کژی میاور تباهی به روی. چنین گفت که آن فر آزادگان سپهدار گودرز کشوادگان. سپهکش بود گاه کینه دلیر، 240 پور دارد چو پیل و چو شیر. که با او نکوشد دلاور نهنگ، نه از دشت ببر و نه از که پلنگ. بپرسید که آن سبز پرده سرای، بپرسید که آن سبز پرده سرای. یکی لشکری گشن پیشش به پای، یکی تخت پرمایه اندر میان. زده پیش او اختر کاویان، بر او برنشسته یکی پهلوان. ابا فر و با سفت و یال گوان. از آن کس که بر پای پیشش برست، نشسته به یک سر برتر است. یکی باره پیشش به بالای او، کمندی فروهشته تا پای او. بدو هر زمان برخروشد همی، تو گویی که دریا بجوشد همی. بسی پیل برگستواندار پیش، همی جوشد آن مرد بر جای خویش. به ایران نه مرد است به بالای او، نبینم همی اسب همتای او. درفشش ببین اژدها پیکر است، بر آن نیزه بر شیر زرین سر است. ای وای. هجیر آنگهی گفت با خویشتن، که گر من نشان گو پیلتن. بگویم بدین نیک دل شیرمرد، ز رستم برآرد به ناگاه گرد. از آن به نباشد که پنهان کنم، ز گردن کشان نام او بفکنم. بدو گفت کز چین یکی نیکخواه، به نوی بیامد به نزدیک شاه. بپرسید نامش ز فرخ هجیر، بدو گفت که نامش ندارم به ویر. بدین دژ بدم من بدان روزگار، کجا او بیامد بر شهریار. غمین گشت سهراب را دل بران، که جایی نیامد ز رستم نشان. نشان داده بود از پدر مادرش، همی دید و دیده نبد باورش. همی نام جست از دهان هجیر، مگر که آن سخنها شود دلپذیر. نبشته به سر بردگونه بود، ز فرمان نخواهد فزود. وزان پس بپرسید کزان مهتران، کشیده سراپرده بیکران. سواران بسیار و پیلان به پای، برآید همی ناله کرنای. یکی گرگ پیکر درفش از برش، به ابر اندر آورده زرین سرش. میان سراپرده تختی زده، ستاده غلامان به پیشش رده. چنین گفت که آن پور گودرز گیو، که خوانند گردان ورا گیو نیو.
ز گودرزیان مهتر و بهتر است، به ایران سپه بر دو بهره سر است. سرافراز داماد رستم بود، به ایران زمین همچو او کم بود. بدو گفت کز آن سوی که تابنده شید برآید، یکی پرده ببینم سپید. ز دیبای رومی و پیشش سوار، رده برکشیده فزون از 1000. پیاده سپردار و ژوبین وران، شده انجمن لشکری بیکران. نشسته سپهدار بر تخت عاج، نهاده بر آن عاج کرسی ساج. ز پرده فروهشته دیبا جلیل، غلام ایستاده برش خیل خیل. بدو گفت که او را فریبرز خوان، که فرزند شاه است و تاج گوان. بدو گفت سهراب که این در خور است، که فرزند شاه است و با افسر است. بپرسید که آن زرد پرده سرای، یکی ماه پیکر درفشی به پای. به گرد اندرش زرد و سرخ و بنفش، ز هر گونه‌ای برکشیده درفش. درفشی پس و پشت پیکر گراز، سرش ماه سیمین و بالا دراز. چنین گفت که او را گراز است نام، که در چنگ شیران ندارد لگام. هشیوار و از تخمه گیوگان، که بر درد و سختی نباشد ژگان. نشان پدر جست و با او نگفت، همی داشت آن راستی در نهفت. جهان را چه سازی که خود ساخته است، جهاندار از این کار پرداخته است. زمانه نوشته دگرگونه داشت، چنان که او گذارد بباید گذاشت. دگر باره پرسید از آن سرفراز، از آن کس به دیدار او بد نیاز. از آن پرده سبز و اسب بلند، وز آن مرد و آن تاب داده کمند. وز آن پس هجیر سپهبدش گفت، که از تو سخن را چه باید نهفت. گر از نام چینی بمانم همی، از آن است که او را ندانم همی. بدو گفت سهراب که این نیست داد، ز رستم نکردی سخن هیچ یاد. کسی که او بود پهلوان جهان، میان سپه در نماند نهان. تو گفتی که بر لشکر او مهتر است، نگهبان هر مرز و هر کشور است. به رزمی که کاووس لشکر کشد، به پیل دمان تخت و افسر کشد. جهان پهلوان بایدش پیش رو، چو برخیزد از دشت آوای غو. چنین داد پاسخ مر او را هجیر، که شاید بدن که آن گو شیرگیر. کنون رفته باشد به زاولستان، که هنگام بزم است در گلستان. بدو گفت سهراب که این خود مگوی، که دارد سپهبد سوی جنگ روی. به رامش نشیند جهان پهلوان، بر او بر بخندند پیر و جوان. مرا با تو امروز پیمان یکیست، بگویم که گفتار من اندکیست. اگر پهلوان را نمایی به من، سرافراز باشی به هر انجمن. تو را بی نیازی دهم در جهان، گشاده کنم گنج های مهان.
ور ایدون که این راز داری ز من، گشاده به من بر بپوشی سخن. سرت را نخواهد همی تن به جای، میانجی کن اکنون مر هر دو رای. نبینی که موبد به خسرو چه گفت، بدانگه که بگشاد راز از نهفت. سخن گفت ناگفته چون گوهر است، کجا نابسوده به سنگ اندر است. چو از بند و پیوند یابد رها، درخشنده مهری بود بی بها. چنان داد پاسخ هجیرش که شاه، چو سیر آید از تخت و مهر و کلاه. نبرد کسی جوید اندر جهان، که او ژنده پیل اندر آرد ز جان. ز زخم گرز سندان شکن، برآرد دمار از 200 انجمن. کسی را که رستم بود هم نبرد، سرش ز آسمان اندر آرد به گرد. هم آورد او بر زمین پیل نیست، چو گرد پی رخش او نیل نیست. تنش زور دارد به 100 زورمند، سرش برتر است از درخت بلند. چو او خشم گیرد به روز نبرد، به چنگش چه شیر و چه پیل و چه مرد. بدو گفت سهراب از آزادگان، سیه بخت گودرز کشوادگان. که همچون تویی خواند باید پسر، بدین زور و این دانش و این هنر. تو مردان جنگی کجا دیده ای، که بانگ پی اسب نشنیده ای. که چندین ز رستم سخن بر زبان، برانی ستایی ورا هر زمان. از آتش تو را بیم چندان بود، که دریا به آرام خندان بود. چو دریای سبز اندر آید ز جای، ندارد دم آتش تیز پای. سر تیرگی اندر آید به خواب، چو تیغ از میان برکشد آفتاب. به دل گفت ناکاردیده هجیر، که گر من نشان گو شیرگیر. بگویم بدین ترک با زور دست، بدین یال و این خسروانی نشست. ز لشکر کند جنگجوی انجمن، برانگیزد آن باره پیلتن. بدین زور و این کتف و این یال اوی، شود کشته رستم به چنگال اوی. از ایران نیاید کسی جنگجوی، که روی اندر آرد ابا وی به روی. چو ز ایران نباشد کسی کینه خواه، بگیرد سر تخت کاووس شاه. چنین گفت موبد که مردن به نام، به از زنده دشمن بدو شادکام. اگر من شوم کشته بر دست اوی، نگردد سیه رود در آب جوی. چون من هست گودرز را سال خورد، دگر پور 76 شیرمرد. چو گیو جهانگیر لشکر شکن، که باشد به هر جای سر انجمن. چو بهرام و روحام گردن فراز، چو شیدوش شیر اوژن رزم ساز. پس از مرگ من مهربانی کنند، ز دشمن به کین جان ستانی کنند. چو گودرز و 70 پور گزین، همه نامداران به آفرین. بماند به ایران تن من مباد، چنین دارم از موبد پاک یاد. که گر باشد اندر چمن بیخ سرو،
سزد گر گیا را نبوید تذرو. به سهراب گفت این چه آشفتن است، همه با من از رستمت گفتن است. چرا باید این کینه آراستن، به بیهوده چیزی ز من خواستن. که آگاهی آن نباشد برم، بدین کینه خواهی بریدن سرم. بهانه نباید به خون ریختن، چو باید کنون رنگت آمیختن. همی پیلتن را نخواهی شکست، همانا کت آسان نیاید به دست. نباید تو را جست با او نبرد، برآرد به آوردگاه از تو گرد.